وکیل علیمه وهابزاده هستم و امروز همراهتان بعض معلومات شریک می‌سازم. امروز درباره ازی صحبت میکنیم که وقتی که شما بخواین همسرتان یا پارتنری که امروز راجستر هستین بخواین به نروژ، کدام شرایط باید پوره کنه و چی رقم پیش برده میشه قضیه. البته باید براتون بگویم که معلوماتی که من فعلا براتون میتونم معلومات کافی نیست، به خاطر از اینکه قضیه‌تان پیش ببرین. اگر قضیه داشته باشین پس باید یا خودتان معلومات کافی داشته باشین از خود قانون یا که همراه یک وکیلی که در می بخش کار میکنه به تماس شوین و مطمئن شوین که کدام مشکلی در قضیه‌تان نیست. این معلوماتی که بر شما داده میشه فعلا به خاطر معلومات عمومی است و به خاطر از اینکه همگی حقوق و مسائلی که در قضیه خارجی است کمی بیشتر معلومات پیدا کنن. خب به خاطر از اینکه همسر شما بتونن به نروژ قبولی بگیرن باید بعض شرایط است که تکمیل شود. شرط‌های است که بالای هر دویتان است، شرط‌های است که بالای کسی است که درخواست روان میکنه و شرط بالای کسی است که فامیل کسی که اپلیکیشن یا درخواست روان میکنه اینجا به نروژ زندگی میکنه. اولین شرط که بالای اردو است که باید یک مقدار پول است که 10,500 کرون می باشه. هر سال تغییر میکنه ولی امسال به مو اندازه است. او باید برای خود مرجع مهاجرت اینجا که برایش UDI میگن پرداخت شود تا قضیه بتونه که راجستر شود و تصمیم گیری شود قضیه. بعدش شرطی است که هر دویتان باید تصمیم داشته باشین که در نروژ زندگی کنین و ازدواجی که کردین در نروژ یا در خارج از نروژ باید به درستی انجام شده باشه. یعنی در مو مملکتی که شما ازدواجتان راجستر کردین باید به قانونش مطابقت کنه و هیچ کدام مشکل در راجستر ازدواجتان نباشه. یعنی اگر کدام کمی باشه پس این شرط آدم تکمیل نکرده. بعدش دو شرط دیگه هم وجود داره که یکیش از قبیل ازی است که ازدواج باید به خواست خودتان شده باشه، یعنی که ازدواج که به زور باشه یا از طرف فامیلا به زور شده باشه و اینا قابل قبول نیست و رد میشه. دوم شرطی است که ازدواج واقعی باید باشه، یعنی به خاطر کدام مقصد دیگه این ازدواج نشده باشه و واقعا دو انسان باید همراه یکی دیگه خواسته باشن ازدواج خود به واقعیت انجام بدن تا این شرط قبول شود. آخری قانونی که از به نروژ یک قانون بسیار جالب است که صرف به خاطر از این ساخته شده که همین دو شرایط قبلی ده که من همراهتان در جریان ماندم کوشش کنه که ایره مانع شود و او ای است که هر دو طرف باید 24 ساله باشن. یک تعداد بسیار از قضیه‌ای که بودن کوشش کردن که از این قانون استثناء بگیرن ولی نروژ قانون بسیار حساب به سختی محکم گرفتن و استثناء بسیار بسیار کم داده میشه. بعدش شرایط است که کسی که درخواست ارسال کرده یعنی درخواست مربوط بهش میشه باید تکمیل کنه و او ای است که باید بتونه هویت خود ثابت بسازه. هویت خود ثابت بسازه یعنی که بتونه یک پاسپورت نرمال، یک پاسپورت که تاریخش درست باشه، تاریخش دیر نشده باشه و معلومات اشتباهی داشته نباشه ایش کافی است. ولی در حالتهای که به حساب اگر هویتی که از شک باشه پاسپورت افغانی تقریبا همیشه کافی نیست که هویت یک نفر واضح بسازه. در اون صورت یک کمک مشکل بیشتر است و باید آدم توضیحات بیشتر بده که درباره از او فعلا صحبت نمی کنیم چون یک بحث جداگانه بزرگ است که باز در ویدیو آینده ان شاء الله من برایتان در جریان میمانم. شرط دومی است که شما که درخواست خود روان کردین و میخواین به نروژ بیاین باید من دخولی نه به نروژ و نه به شنگن داشته باشین. اگر من دخولی داشته باشین پس دو راه داره. راه اولش ای است که شما درخواست روان کنین به خاطر ازی که این بن که برش میگن پس شوه یا برطرف شوه
راه دومش است که تا مدتی که امی من دخول براتان داده معطل باشین و بعد از اینکه وقت من دخول تمام شد باز درخواستتان روان کنین تا قضیهتان قبول شود. بعدا میریم سر شرایطی که بالای خود فامیل کسی که درخواست روان کرده که یعنی در نروژ زندگی میکنه، شرایطی که بالای از او است چی است؟ البته تا جایی که شاید حد زده باشین مسئله اقتصادی است که مسئولیتش بالای فامیله که یا همون کسی که اینجا در نروژ زندگی میکنه و شما میخواین بیاین امروز زندگی کنین است. و شرط ای است که حداقل درآمد سالانه ایشان باید در حدود 3,20,000 باشه. 3,20,000 یک خورده بالاتر از او است و این باید هم در سال گذشته تکمیل شده باشه، یعنی همی درآمد در سال گذشته هم حداقل باید داشته بوده باشن و همچنان که در سالهای آینده هم داشته باشن. و ایره چی رقم آدم میتونه به اثبات برسانه؟ امرایزی که آدم میتونه تراکت کاری خوده یعنی قرارداد کاری خوده ارسال کنه بر UDI که اونجا نوشته باشه که شما درآمدتان از 3,20,000 بالاتر است در سال، البته پیش از تکس یا پیش از مالیاتی که برای خود دولت نروژ داده میشه. شرط دومیش ای است که شما باید از ناو هیچ کدام کمک سوسیال نگرفته باشین در 12 ماه اخیر. و این قسم میتونین ثابت کنین که خودتان یک ایگن ارکلارینگ شماست، یعنی یک فرم خود UDI است که را خانه پوری میکنین و در اونجا شما مطمئن میسازین UDI که در 12 ماه آخر شما کدام کمک از ناو نگرفتین و همی کافی می باشه برای از اینکه اونا معلوماتی که نیاز دارن به دست بیارن. البته ما براتون بگویم که شرایطی را که فعلا ما براتون گفتم عمومی هستن. در بعض قضیه در بعض حالات ها میتونه که حتی شرایط بیشتر هم UDI بخواهد در قضیه، ولی این عمومی است. اما در قضیه مشخص خود شما باید امرای یک وکیل یا یک قانوندان صحبت کنین تا اونا بتونن قضیه‌تان بررسی کنن و ببینن که آیا کدام شرایط بیشتر از این نیاز است که پوره شود یا که امی کافی است. دوما تمام شرایطی که من فعلا براتون یادآوری کردم و شرایط خاص دیگه اگه باشه که شما باید را تکمیل کنین، امکاناتش هست که UDI بتونن یک استثناء بدن در قضیه. البته استثناء خودش از کلمش معلوم است که استثناء یعنی به هر قضیه داده نمیشه، به قضیه بسیار کم داده میشه و UDI هم قضیه را بسیار به سختی بررسی میکنه و به سختی میتونه که چشم پوشی کنه و یک استثناء بده. اگر نیاز به کدام استثنایی باشه باید شما دلیل بسیار خوب و قانع کننده داشته باشین و همچنان معلومات را که روان میکنین باید اینقدر خوب و واضح باشه تا اونا بتونن تصمیم خود بگیرن. اگر نیاز به کدام استثنایی است در قضیهتان، ما توصیه ما امی است که شما باید یک وکیل استفاده کنین تا بتونه قضیهتان به بسیار واضح و خوبی توضیح بده تا چانس استثناء گرفتنتان بیشتر شود.